بسم الله الرحمن الرحیم. تا حالا گوساله‌ای داشتید که سر زایمان از بین برن، تلف بشن؟ 9 ماه منتظر موندی که یه گوساله داشته باشی، اما سر زایمان به دلیل اینکه نمیدونی چه کار کنی و چه کارهایی رو باید درست انجام بدی تا گوسالت رو احیا کنی و برگردونی و زنده بمونه. اگه نمیدونی تا آخر این ویدیو با من باش. نکات خیلی طلایی و مهمی رو میخوام خدمتتون بگم که کمتر گوساله‌هات موقع زایمان تلف بشن. احیای گوساله‌های نوزاد، یعنی گوساله‌هایی که تازه دارن به دنیا میان، از مهمترین نکاتیه که شمای دامدار، شمای کارشناس، شمایی که توی فارم هستی داری کار میکنی، زایشگاه هستی داری کار میکنی، از مهمترین نکاتیه که باید بدونی، وگرنه تلفات گوساله‌ها خیلی بالا میره، به خصوص در زمانی که ما سخت‌زایی‌های شدیدی داریم. حواست باشه تا آخر این ویدیو با من باش. یک سری نکات بسیار جامع طلایی میخوام بهت بگم. تا آخر ویدیو نکته به نکته حواست باشه تا یک سری نکات خوبی رو جمع‌بندی بکنی که موقعی که با این مشکل روبرو شدی بدونی که چجوری باهاش برخورد کنی. یکی از مهمترین نکات که وقتی گوساله سخت‌زایی پیدا میکنه، به هر دلیلی کیسه آب پاره بشه، جفت پاره بشه و اینکه گوساله استرس خیلی شدیدی روبرو میشه، سبب پنومونی استنشاقی میشه. حالا میتونه مکونیوم بخوره، میتونه مایعات داخل رحمی رو استنشاق بکنه و اینها میتونه مشکل ساز باشه برای گوساله‌ای که هنوز از لگن خارج نشده و به دنیا نیامده. یکی از مهمترین نکاتی که میخوام اول ویدیو بهت بگم، خودت استرس پیدا نکن. تویی که داری میزامونی بدون استرس تو منتقل میشه به دام، کاملا بدون استرس، با فکر. اول پوزیشن گوساله رو مطمئن باش که ببین چه جوریه، تشخیص بده، فکر بکن که چجوری زایمان رو پیش ببری و با لوبریکانت ها و ژل های زایمانی یا روغن هایی که بتونه مسیر و کانال زایمان رو لیز بکنه بتونی استفاده بکنی که گوساله رو راحت بزونی. بحث ما اینجا نیست، اما از الان به بعد گوساله به دنیا اومد، تنفس های خیلی سریع، کوتاه و دامنه تنفس کوتاه داره خفه میشه، گوساله داره میمیره، داره تلف میشه. من چجوری بتونم احیاش کنم؟ اولین کاری که میکنیم یکی این که استرس رو از روی این گوساله بردار. یکی این که مهمترین چیز این که داخل محوطه سینه، بریه ها، داخل آلوئول ها، برونش ها مایعاتی هستش و مسیر کانال مجاری هوایی بسته است یا مایعاتی وجود داره که نمیتونه نفس بکشه. این مسیر رو ما باید باز کنیم. چه کنیم؟ گوساله رو اول زیر و رو میکنیم، از روی یک نرده آویزون میکنیم، بالا نگه میداریم و عرض کنم به خدمت شما که به سمت پایین آویزون میکنیم بینیشو و سرشو که تمام این ترشحات از مجاری بینی و مجاری تنفسی خالی بشه. 30 ثانیه وقت داریم این کارو بکنیم. وقتی که این ترشحات تخلیه شد، کاملا خیالمون راحت شده با کاه، شده با یک وسیله یه چیزی تحریک بکنیم بینی رو که این مجاری باز بشه، راه تنفس آماده بشه که بتونه گوساله تنفس بکنه. خب کار دومی که میکنیم، عرض کنم به خدمت شما که پاک کردن مجاری تنفسی که گفتم. میتونید از ساکشن استفاده کنید. یک سری حالا دستگاهی هستش که حتی میتونید به صورت دهانی این کارو بکنید که خب آلوده است، ممکنه هر کسی میلش نیاد این کارو بکنه، ولی میتونید از دستگاه‌های ساکشن استفاده بکنید و این هر چی که داخل مجاری هوایی هستش رو شما ساکشن کنید، بکشید و تخلیه کنید که راحت‌تر بتونه نفس بکشه. خب بعد از 30 ثانیه گوساله رو میاریم پایین، به صورت داگ سیتینگ میشونیمش به زمین و شروع میکنیم به ماساژ دادن قفسه سینه با کاه یا با گونی‌های نخی حسابی. قفسه سینه، اندام‌های حرکتی رو ماساژ میدیم، سبب تحریک عضلات تنفسی و عضلات بین دنده‌ای رو ما موجب میشیم که راحت‌تر گوساله بتونه تحریک بشه و بتونه نفس بکشه.
خب کار سوم و یه نکته طلایی که من میخوام اینجا بهتون بگم، البته اینو تو پرانتز حتما زیر نظر دامپزشک باشه، حتما زیر نظر کارشناس اون مجموعه باشه، خودسرانه این کار رو انجام ندید چون ممکن نتیجه عکس بده. حتما میتونید از این کار دیگه دیدید دوست داره تلف میشه و هیچ راهی ندارید، میتونید سریع یک دوز کورتون مثل دگزامتازون به اندازه 1 سی سی، نیم سی سی هم فورزماید، خب این رو با هم قاطی میکنید، وریدی تزریق میکنید. خیلی من گوساله‌ای دیدم، خودم با دست خودم نجات دادم و واقعا از مرگ حتمی برگشتن و این سبب میشه گوساله راحت‌تر نفس بکشه. این هم یه نکته طلایی که من اینجا بهتون یاد دادم. یه کار دیگه هم میتونید بکنید. خب گوساله این کارا رو کردیم، مجاری بینی رو تخلیه کردیم و کورتون فورزماید همین کارا، ساکشن رو همین کارا رو انجام دادیم، ولی باز هم گوساله داره نفس میکشه، شرایطش خیلی خوب نیست، احیا شده، از مرگ حتمی نجات پیدا کرده. اما ادامه کار ما چیکار بکنیم؟ میتونیم از دستگاه اکسیژن ساز استفاده بکنیم. اگر یک ماسکی رو به صورت همون سرم ها رو، خود ظرف سرم رو برش بزنیم و بزنیم داخل بینی گوساله، 2 تا کش از این و اون ور وصل کنیم، بندازیم پشت گوشش و اون لوله اکسیژن که داره خارج میشه یا اون آرشلینی که داره اکسیژن میاد بیرون از دستگاه کپسول اکسیژن، وارد اون ماسک که به دهن گوساله گذاشتیم وارد کنیم و این تنفس رو اندازه نیم ساعت 1 ساعت این کار رو انجام بدیم. واقعا معجزه است، بسیار کمک میکنه که گوساله شرایطش استیبل بشه و برگرده شرایطش به حالت قبلی خودش و خیلی خوب میتونه نجات بده. خیلی گوساله واقعا این دستگاه اکسیژن ساز به نظر من تو اکثر گاوداری صنعتی و نیم صنعتی از واجباته که میتونیم خیلی گوساله رو سیو کنیم، خیلی گوساله ها رو نجات بدیم از مرگ حتمی. خب داروهای محرک تنفس، من یک سری قطره‌های قبلا بود میگفتن قطره‌های حیات، ولی نمیدونم الان تو بازار هست یا نه، دگزاپرام هیدروکلوراید هستش که اگر باشه خیلی عالیه که اینا رو 1-2 تا قطره میچکونن و واقعا خیلی کمک میکنه که گوساله رو احیا کنه. 1-2 تا کار دیگه هم هستش که من بهتون میگم، البته در ادامه کار میتونیم برونکودیلاتورها رو استفاده کنیم. ببین تمام این مراحلی که من به شما دارم یاد میدم و میگم به ترتیب برید، سری نرید رو آخرین مرحله. یعنی اول مجاری تنفس رو باز کنید، گوساله رو دمرو کنید، برگردونید، 30 ثانیه تخلیه مجاری، همین کارا رو بکنید، اکسیژن ساز و همین کارا که کردید باز هم میبینید شرایط خیلی استیبل نشد، میایم از برونکودیلاتورها استفاده کنید، مثل برونهکزین، مثل آمینوفیلین. اینا هم داروهای انسانی هم داروهای دامی هستش که موجود هستش، خیلی خوبه و میتونه برونش ها رو باز کنه، مجاری تنفسی رو باز کنه و تنفس راحت تر صورت بگیره. اما بعض وقتا گوساله میره به سمت اسیدوز تنفسی، اینقدر تنفس زیاد هستش اکسیژن به میزان کم دریافت میکنه و بیکربنات بالا میره و سبب میشه که گوساله اسیدوز تنفسی و منجر میشه و متاسفانه خیلی از گوساله ها تا اینجا رسوندیمش و به دلیل اسیدوز تنفسی گوساله تلف میشه. کاری که میتونیم بکنیم تو این مراحل، میتونیم 100 الی 200 سی سی سدیم بیکربنات استفاده بکنیم و به صورت شوت تزریق میکنیم داخل ورید و این خیلی کمک میکنه گوساله رو سریع احیا کنه. اما مراقبت پس از احیا، همه این کارا رو کردیم، گوساله احیا کردیم، اوکی شد، نیم ساعت 1 ساعت گوساله استیبل شد، تنفسش طبیعیه. خب بچه‌ها الان ما چیکار بکنیم؟ ولش کنیم، رهاش کنیم، یعنی میمونه؟ بله امکانش هست بمونه و هیچ اتفاق دیگه براش نیفته، اما باید حواسمون باشه 6 ساعت بعد 5 ساعت بعد حواسمون باشه پیش سر بزنیم. اگر دیدیم که این مشکلات تنفسی یا این پنومونی استنشاقی که در اثر سقزایی پیش اومده ممکنه بره به سمت پنومونی، بره به سمت سپتیسمی و بیماری های ثانویه که سبب درگیری ریوی ایجاد میکنه برای گوساله، که در این حالت میبینید گوساله شروع میکنه به تب کردن و مسائل دیگه که در این حالت حتما با دامپزشک هماهنگ کنید، مشورت کنید که دامپزشک بهتون دستورات درمانی، آنتیبیوتیکی و اگر نیاز باشه معاینه و کارهای بعدی رو انجام بده. و
به امید خدا انشالله که این ویدیو خیلی خوب و مفید بوده باشه برای شما عزیزان و خیلی از گوساله ها رو بتونیم نجات بدیم، احیا کنیم. اگر این ویدیو براتون مفید بود برای دوستاتون بفرستید که شما هم در انتشار این موضوعات، در نشر این موضوعات با هم شریک باشیم. به امید خدا اگر احیانا مشکلات دیگه هم تو دامداری شما هست برای من ارسال کنید، من ویدیو آموزشی براتون تهیه میکنم و میفرستم که همه بتونن استفاده کنن. موفق و پیروز باشید.